سلام آقا، یه نکته خیلی مهم و کاربردی، اینو خوب گوش کنم. یه نکته خیلی مهم و کاربردی بگم به اون دسته عزیزانی که 206 تیپ 5 HC کراس، کلا موتور TU5، موتور تیپ 2، 206 تیپ 2، 207 SLX اینا سوار میشید، سمند F7، کلا ماشین هایی که فیلتر روغنشون پایه داره. خب پای فیلتر روغن دارن، نه مثل پرات که فیلتر روغنش مثلا بسته میشه پشت سیلن، نه اونایی که پای فیلتر دارن. این F7 مثلا پای اول ماژول داره، 206 تیپ 2 و 5 پای فیلتر روغن دارن. بریم این نکته رو ببینیم، خیلی مهمه، حتما دقت کنید، برای سلامت ماشین خیلی مهمه. وقتی که میرید تعویض روغن فیلتر روغنتون رو عوض میکنه، خب حتما از تعویض روغن بخواید که این کاسه پایین فیلتر روغنتون رو چک کنه. باید اینقدر روغن توش باشه، بمونه، یعنی حتی اگر که روغن کارتر رو خالی کرده باشه باید اینقدر روغن توی این مونده باشه. خب اگر روغن نمونه، یه دونه سوپاپ توی این هست، اون سوپاپ خراب شده، یا سوپاپشو عوض کنه یا پایه کامل عوض کنید. این روغن اگر تو اینجا نمونه، تو استارت اول که میزنه یه خط رو یاتاقان و میل سوپاپ و ایناتون میندازه. خب هر یه استارت یه خط. آره این خیلی مهمه، باید اینقدر روغن مونده باشه و حتما باید اینو با سرنگ بکشه، بریزه دور، بعد فیلتر نو رو ببنده. خیلی ممنون که نگاه کردید.